از شخصیت‌هایی که همیشه مورد سوال طرفدارای ارباب حلقه‌ها بوده کسی نیست جز دهان سارون. امروز میخوایم شخصیت دهان سارون رو معرفی کنم. پس با کانال سارامون همراه باشید. کلا شخصیت دهان سارون تا حدود زیادی مبهمه و میشه گفت تا حدودی این شخصیت بی‌حاشیه است. با این حال هنوز جنبه‌های از گذشته انسانی اون وجود داره که به راحتی توضیح داده شده. به عنوان مثال قبل از اینکه کاملا خودش رو در خدمت خدای جبهه تاریکی کنه، دهان سارون زمانی عضوی از نومنوریان سیاه بوده. گفته میشه که این افراد سالها قبل از جنگ حلقه از سارون حمایت میکردن و ازش پشتیبانی‌های زیادی کردن. در حال حاضر اطلاعات زیادی در مورد این فرقه شورشی از انسان‌ها نیست، ولی موضوعیه که هنوز در حلقه‌های قدرت در حال بررسیه و امیدوارم که کارگردان سریال بهش بپردازه. از اونجا که دهان سارون اسم و هویت خودش رو از دست داده و چشماش همیشه پوشیده است، باید به این مورد اشاره کرد که در دهان سارون کمبود انسانیت وجود داشت. اما برای درک اینکه اون چگونه به این چیزی که هست تبدیل شده، باید گفت که خیلی مهمه که شروعش رو بدونید. داستان از این قراره وقتی که برج تاریک بارادور دوباره بنا شد، مردی که تبدیل به دهان سارون شد در خدمت سارون قرار گرفت. دهان سارون جادوگری بلد بود و کم کم پیشرفت کرد، ولی داستانش توی فیلم ارباب حلقه ها بازگشت پادشاه با داستانش توی کتاب ها کلا فرق میکنه. توی فیلم آراگور به این دلیل که دهان سارون میگه که فرودو رو کشتن، سر دهان سارون رو قطع میکنه، در حالی که تو کتاب ها اشاره به این شده که دهان سارون از ترس به سمت دروازه سیاه فرار میکنه. نیروهای ارباب تاریکی سارون خیلی سازمان یافته و نظم یافته بودن. یه جورایی سلسله مراتب کاملا رعایت میشد و نیروها میدونستن چه کسی فرمانده خواهد بود. یعنی اینطور که به نظر میرسه نیروهای سارون وحشی بودن نیست، یعنی یه نظمی هم داشته. ولی دهان سارون خیلی سخت این موضوع یاد گرفت، چون بیشتر زندگیشو وقف ارباب سارون کرد. با گذشت زمان اون قابل اعتماد ترین خدمتکار سارون تبدیل شد و حتی بالاتر از سارومان جادوگر قرار گرفت و شد مسئول برج نمادین بارادور که تو فیلم ارباب حلقه ها اونو دیدی. اما اون همچنین یه پیام رسان هم بود که با دندانهای تغییر شکل یافته و لبهای زخمی پیام سارون رو به گوش کسایی که ارباب تاریکی میخواست میرسون. از اونجا که سخنان سارون بسیار فاسد و مملو از شر بود، حتی تکرار سخنان و پیام‌های اون میتونه دهان کسانی رو که اونها رو به زبون آوردن رو فاسد کنه. تو نگاه اول ممکنه دهان سارون شخصیت مهمی نباشه، اما اون ممکنه جایگاهی بالاتر از اطرافیانش داشته باشه، ولی هیچ چیز اونو از دیگر عوامل تاریک سارون متمایز نمیکنه. اما اگه بیشتر دقت کنیم دقیقاً اینجاست که دهان سارون موفق میشه، چون همیشه توسط کسایی که اونو نمیشناختن دست کم گرفته میشد. با این حال و در واقعیت اون نزدیکترین چیزی بود که میتونه ثابت کنه که سارون چقدر میتونه خطرناک باشه، چون اون مهمترین شخصیت تو زندگی ارباب تاریکی سارون بود. نظر شما چیه؟ به نظرتون دهان سارون میتونه سومین ارباب تاریکی بشه؟ نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. دوستتون دارم. خدافظ.